قرآن فاطمه شد زیر و رو و سیعلم الذین ظلموا. بارون سنگ ها از همه سو و سیعلم الذین ظلموا. قرآن فاطمه شد زیر و رو و سیعلم الذین ظلموا. بارون سنگ ها از همه سو و سیعلم الذین ظلموا. و سیعلم الذین ظلموا. خدا داره میبینه، بلند شو از رو سینه. خدا داره میبینه، بلند شو از رو سینه. آبش نمیدی باشه، خنجر نکش از کینه. کمتر اذیتش کنی، خواهرش میبینه دست و پا میزنه. کمتر اذیتش کنی، خواهرش میبینه دست و پا میزنه. کمتر اذیتش کنی، پیرمردی داره با عصا میزنه. کمتر اذیتش کنی، پیرمردی داره با عصا میزنه. یاراله حسین، یاراله یاراله. قرآن فاطمه شد زیر و رو و سیعلم الذین ظلموا. قرآن فاطمه شد زیر و رو و سیعلم الذین ظلموا. بارون سنگ ها از همه صبح و سیعلم الذین ظلموا. یا امام زمان، تیرها دخیل بستم به گلوم و سیعلم الذین ظلموا. مقصد نیزه ها شد پهلوم و سیعلم الذین ظلموا. خدا داره میبینه چقدر شلوغه کردار. حسین گیر افتاده. خدا داره میبینه چقدر شلوغه کردار. حسین گیر افتاده تو وسط این جنجال. کمتر اذیتش کنی، نزدیک 3 ساعته توی قوداله. کمتر اذیتش کنید، چشم مادرش خیره سوی قوداله. امام زمان ببخشید، کمتر اذیتش کنید. این 1000 و چندمین زخم شمشیره. کمتر اذیتش کنید. این 1000 و چندمین صوت تکبیره. یاراله یاراله.